سلام، با فیسبوک همراه باشید با طرز پخت یک آش اصیل لاهیجانی به اسم آش کشک. داخل مایتابه‌ای روغن ریخته، پیاز خرد شده رو سرخ می‌کنیم، زردچوبه اضافه می‌کنیم. در قابلمه دیگه گوشت رو به همراه آب و پیاز می‌پزیم و نخودی که خیس خوردیم اونم جداگانه می‌پزیم. داخل قابلمه‌ای برنج نیم دونه خیس خورده رو می‌ریزیم، آب قلم رو ریخته و آب جوش رو اضافه می‌کنیم. به همراه بلغوری که از قبل خیس خورده پخته شده و کمی گوشت و برقی میزنیم، در و نیمه باز میزنیم تا بپزه. دوستان، برنجمون که کمی لعاب داد، نخود و همراه آبش اضافه میکنیم. پیاز سرخ کرده ها هم ریخته، آب جوش اضافه کرده، گوشتای تیکه شدهمونم تو خردکن میریزیم یا به وسیله چنگال ریشش میکنیم. آب گوشتم به آش اضافه کرده به همراه آب جوش. سبزی ریز خرد شده هم اضافه میکنیم. قابلمه کوچیک بود به قابلمه بزرگتر انتقال دادم و کم کم آب جوش بهش اضافه میکنم. من هرگز یک دفعه اضافه نمی کنم تا قوامش دستم بیاد. حتما مابین پخت هم بزنید تا ته نگیره، به خاطر لعابی که برنج داره و گوشتم اضافه میکنیم. گوشتم اضافه کرده هم میزنیم و بازم احتیاجش آب جوش میریزیم. درش رو نیمه باز میذاریم، چندین ساعت میذاریم تا جا بیفته. در اواخر پخت و قاشق غذاخوری آرد گندم رو در آب حل میکنید، اضافه میکنید. فلفل ریخته، نمک اصلا نمیریزین. حرارت آش رو خاموش میکنین و کشکی رو که از قبل 20 دقیقه جوشوندیم ملاقه به آش اضافه میکنین در حدی که مزه کشک غالب بر آشتون باشه. اگه حرارت روشن باشه وقتی که کشک میریزین آشتون آب میندازه، پس بهتره خاموش باشه. در ظرفی میکشین، تزیین میکنین و نوش جان میکنید.